سلام از یک جستجوگر و همه جستجوگران عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. این قسمت 28م رود هست. ازتون خیلی خیلی ممنونم و در واقع این قسمت 8م از سریالی هست به نام پدران غایب فرزندان گم شده و اسم این قسمت از سریالمون هم هست 4 رهایی بخش. ما داستان رو تا جایی ادامه دادیم و تا جایی به پایان رسوندیم که گفتیم پسرک با آب و خاک و گیاه و طبیعت در ارتباط بود. در این میان تجربه عشق هم براش رخ داد و در حال و هوا و تاب و تب عشق بود تا اینکه خبر اومد که اهریمنی به اون سرزمین حمله کرده و پسرک تصمیم گرفت که اون هم کمکی کنه در دفع این خصم و اهریمن. رفت به محلی که در واقع فرماندهان اینها داشتن سازماندهی میکردن نیروهاشون رو و گفتش که منم میخوام در واقع به شما بپیوندم، ولی مسخرش کردن به خاطر جستش، به خاطر اینکه کار باغبانی میکرد و شاگرد باغبان بود و خلاصه اونا رفتن و پسرک تک و تنها در قصر باقی موند. به خودش گفت بره در استبل قصر و شاید اونجا یه مرکبی، یک اسبی پیدا کنه یا یک زره و شمشیری پیدا کنه و بتونه خودش رو در واقع به بقیه برسونه. به استبل قصر رفت و اونجا فقط یک اسبی رو دید که 3 پای سالم داشت، 3 تا از پاها سالم بودن ولی یکی از پاها شکسته بود و اسب در واقع لنگان لنگان راه میرفت و یک چوب هم داشت که باش خلاصه کاراشو انجام میداد و همون اسب رو زین کرد و چوبش رو به دست گرفت به عنوان شمشیر رو آرام آرام لنگان خرک خیش رو راند برای اینکه به بقیه برسه. در راه به این فکر کرد که شیرمرد که کل این سفر به برکت حضور او شروع شده بود، موقعی که میخواستن از هم جداشن قبل از اینکه پسرک به شهر بیاد بهش گفته بود که هر وقت گیر کردی یا نیاز به کمک داشتی بیا در لبه جنگل و منو صدا کن و من به کمکت میام. پسرک خلاصه میره و در لبه جنگل اول با تردید اسم شیرمرد رو صدا میکنه، بعد بلندتر با یقین بیشتری اسم او رو صدا میزنه و خلاصه شیرمرد میاد و پسرک و شیرمرد بعد از مدتها با هم ملاقات میکنن. تجربه این دیدار خودش بسیار زیباست. شیرمرد این بار انسانی رو میبینه که به مرحله بلوغ رسیده، انسانی رو میبینه که سرگذشت و فراز و نشیب‌های زیادی رو از سر گذرونده، چیزهای مختلفی رو تجربه کرده، یاد گرفته، چیزهایی رو از دست داده، عاشق شده، هزار ماجرا رو از سر گذرونده و حالا رد پختگی روزگار و زندگی توی چهرهش، توی روحش و توی ذهنش مشهود و مشخصه. شیرمرد افتخار میکنه به پسرک و خب زمان هم کوتاهه برای اینکه پسر قهرمان قصه ما میخواد بپیونده و کمکی بکنه، چون جنگ و نبرد با اهریمن در جریانه. شیرمرد میگه از من چی میخوای و پسرک میگه که یک اسب سالم و کمکی برای اینکه بتونم کمک کنم به این سرزمین. شیرمرد میره و با یک اسب سالم قبراق با 4 پای قوی و قدرتمند برمیگرده به همراه سلحشورانی که سر تا پا زره آهنی پوشیدن و کاملا لشکری هستن که در اختیار پسرک. اینجا نگه داریم بحث رو و یه ذره بیشتر از یه ذره راجع به این استعاره هایی که توش هست و راجع به این اساساً مفهوم 4 رهایی بخش، این 3 که به 4 تبدیل میشه، بیشتر حرف بزنیم. برای اینکه موضوع برامون روشن‌تر بشه باید مثل یه پازل ترسیمش کنیم. یعنی من از تیکه های مختلف حرف میزنم، اینا رو آروم آروم کنار هم دیگه میذاریم و امیدوارم که اون تجربه آهان برامون بعد از اینکه این پازل تکمیل شد رخ بده. پس ممکنه که این تیکه ها مثل کلاژ در ابتدا یه ذره به هم بی ربط به نظر برسن یا گم کننده، ولی امیدوارم که در نهایت تصویر آخری تصویر منسجمی باشه، با ذهن و در واقع قلب آماده بشنویم و پیش ببریم. ببینید این 3 نماد چی میتونه باشه. اول اینو بگم، این تیتر کلی رو که کل ماجرا رو توضیح میده که یونگ معتقد بود جهان ما درگیر یک نوع بیقراریه و یک نوع بیش‌فعالیه و یک نوع ADHD اصطلاحاً که این آرام نمیگیره مگر اینکه یک سگانه به یک 4گانه تبدیل بشه و اون وقتی که تازه دنیا و جهان و این سیاره‌ای که در تب و تاب مدام میتونه قرار بگیره، میتونه آرام بگیره. و اون معتقد بود که تو رویاهای افراد بسیاری در جهان مدرن این 4 نبض میزنه و داره حس میشه.
اما سوال مهم اینه که این 4 چیه؟ حالا تو داستان ما تو این اسطورم اشاره به این هست که یه اسبی هست که 3 پای سالم داره و وقتی که این در واقع به یه اسبی تبدیل میشه که هر 4 پاش سالمه، اون وقت میتونه بتازه و در واقع به مرحله بعدی بره. این 4 چیه؟ این سوال مهمیه که تو تمام این قسمت میخوایم در موردش حرف بزنیم. گزینه‌های زیادی براش هست. یکی از بهترین پاسخ‌ها که البته پاسخ کاملی نیست ولی خیلی میتونه به ما دید بده، پاسخ رابرت الکس جانسونه که ازش زیاد حرف زدیم. او توضیح میده که تو قالب اون سنت مسیحی و غربی که زندگی میکنه، او 4 رو اینطور میبینه. میگه 3 پدر، پسر و روح القدسن در سنت مسیحی و این یک بیقراری داره تا 4 کامل میشه و 4 از نظر او مریمه یا مادره. یعنی معتقد با ورود نیروهای زنانه به ناخودآگاه جمعی، به ساحت آگاهی جمعی، اون وقت میتونه این آگاهی کامل شه و آرام به یک قرار و تعادلی برسه. پاسخش پاسخ درخشانیه ولی فقط تو قالب سنت در واقع مسیحی و تو الهیات مسیحی میشه خیلی درکش کرد. ولی اگر مثلا کسی در سوی دیگر جهان، مثلا در هند زندگی کنه یا در ژاپن، در یک فضای اسطوره‌ای متفاوت زندگی کنه، اون وقت شاید این 4 بتونه براش معنای دیگه‌ای داشته باشه. سوال اینه آیا به 4 میتونیم برسیم که برای همه آدم‌ها بتونه یک معنا داشته باشه و بتونه این بیقراری رو و این بیش‌فعالی رو آرام کنه یا نه؟ یکی دیگه از گزینه‌های مهم در مورد توضیح اون 3 که توضیح بسیار بسیار خوبیه، توضیحی که هگل ارائه میکنه. از این اسما هیچ هراسی به خودمون راه ندیم. قلب هر فلسفه‌ای اتفاقا میتونه بسیار ساده باشه، مغز هر فلسفه‌ای. هگل چی میگفت؟ هگل میگفت ایده ها، اتفاقات، رخدادها، مثلا پیشرفت علم در طی تاریخ با یه فرایندی، با یه شکلی انجام شده. ایده ها با یه مدلی، یه موتوری، یه انجینی داشتن که از ابتدا اومدن جلو و تا الان پیش اومدن. معتقد بود اون در واقع اینطوریه که اولش یه ایده ارائه میشه، یه تزی ارائه میشه، در مقابل این تز یه چیز مخالفی همیشه شکل میگیره. مثلا میگن، مثال جالبیه، میگن وقتی کشتی رو اختراع میکنید همزمان غرق شدن رو هم اختراع میکنید. هر چیزی که خلاصه گفته میشه یه تضادی، یه چیز نیروی مخالفی داره. یه ایده مطرح میشه اسمش تزه، یه چیزی در مخالفت، یه قطب دیگری از اون در همزمان ایجاد میشه که آنتی تزه. این دوتا با هم دیگه برخورد میکنن، با هم دیگه همامیزی میکنن، با هم دیگه ستیز میکنن. از حاصل ستیز اینا یه سومی به وجود میاد که اسمش سنتزه. مثل پدر و مادری که با هم دیگه میجنگن، میآمیزن و فرزندی به وجود میاد که اون فرزند اسمش میتونیم بگیم اینجا تو این مثال سنتزه. ویژگی سنتز چیه؟ نه تزه و نه آنتی تزه، نه پدره و نه مادر، البته هم پدره و هم مادر همزمان. درسته؟ حالا هگل معتقد بود این سنتز، این فرزند خودش یه تز جدیده دیگه. درسته؟ و این خودش یه آنتی تزی تولید میکنه. درسته؟ و حالا یه بار دیگه اون تضاد، اون دعوا رخ میده و یه سنتز جدیدی به وجود میاد. حالا این سنتز دوباره جدید خودش یه تزه، این دوباره با یه مخالفی که بعد در مقابلش ایجاد میشه در میامیزه و خلاصه این تضاد رخ میده و بعدش دوباره یه سنتز. همینجوری معتقد بود که تو طی تاریخ ایده ها اینجوری با این انجین، با این موتور اومدن جلو. جملهش خیلی معروفه دیگه، میگفت خدا با پاهای تز و آنتی تز در تاریخ راه میره. خب این توصیف درخشانی از این که مثلا علم چطور پیشرفت کرده، ایده ها چطور، چه تاریخی رو گذروندن و به ماها رسیدن و تو آینده پیش میرن. اما یه نکته مهم توشه. اون نکته اینه که این کی متوقف میشه و جواب اینه که هرگز. درسته؟ یعنی چی میتونه این داینامیک رو، چی میتونه این حرکت رو متوقف کنه؟ این یه قطاریه که الان متوجه شدیم که تز، آنتی تز، سنتز دوباره همینجوری پیش میره. هیچی نمیتونه جلوشو بگیره و این همون بیقراری نیست که دنیای ما دوچارشه.
همون در واقع البته یک عالم حسن داشته، پیشرفت علم بوده، این رفاه بوده، همه چیزای خوبی که تو دنیا ساخته شده حاصل اینه و البته روی تاریکی هم داره و اون اینه که انگار تا مصرف آخرین چیز در سیاره زمین یا تا با نابودی همه چیز این انگار به پایان نمیرسه. حالا سوالی که باز میتونیم بپرسیم اینه که اصلا چرا باید متوقف شه؟ اصلا باید متوقف شه یا اینکه چرا باید ترمز داشته باشه این قطار؟ چیزی که ضرورتی که این روزها حس میکنیم و همه آدما درکش میکنن اینه که دیگه این تز و آنتیتز تضادشون داره انقدر زیاد میشه که ممکنه به نابودی همه چیز منجر بشه. مثلا تغییرات اقلیمی که دیگه داره به هشدار میرسه، مثلا این مصرف عجیب سیاره زمین که دیگه داره به هوشیار میرسه، مثلا جنگ ها که مثلا میدونید ممکنه این دو قطبی ها به استفاده از سلاحایی برسه که کل زمین بازی رو، کل میزی که تز و آنتیتز توش با هم دیگه در واقع دیدار میکردن رو از بین ببره و این یه خطر جدیه که بروزش رو تو سینما، تو ادبیات، تو حوزه‌های مختلف هنر که هنر خاصیت پیشگویی داره ما میبینیم. پس یه چیزیه که همه دارن حسش میکنن. حالا برگردیم به اون تیتری که در موردش حرف زدیم. یونگ میگفت این 3 باید 4 بشه برای اینکه قرار بگیره، برای اینکه کماکان اون جستجو ادامه داشته باشه، کماکان اون داینامیک ولی با یه روحی باید برش حاکم باشه. و سوالی که باید بهش فکر کنیم و سوال بسیار بسیار مهمیه اینه که اون 4 چیه؟ اون 4 چیه؟ خب حالا باز اینم پس یه تیکه دیگه پازل که بذاریم یه گوشه‌ای و باز یه تیکه دیگه آروم آروم تصویر داره، حداقل پرسشمون داره خیلی آشکارتر میشه. برای جواب دادن به این پرسش باید بریم سراغ دوباره همون دیالکتیک، همون تز و آنتیتز، همون اولش که این دوتا به هم میخورن. خب ببینید تو همه اساطیر هم همیشه این بوده، یعنی بشر تو جاهای مختلف، تو آفریقا، در شرق، در غرب، همیشه این رو تو اسطوره‌هاش داشته که همیشه دوگانه، حقایق همیشه دوگانه بودن، انگار پارادوکس بودن. یعنی همه چیز در عمقش انگار یک پارادوکسه که خیر و شر، زمین و آسمان، عقاب و مار، میدونید، خورشید و ماه، میدونید اینا همه دوگانه هایی هستند که همیشه با هم بودن. تو اسطوره های خودمون اهورامزدا در ایران و اهریمن که اینا همزاد هم هستن. یعنی جالبه که اینا انگار دو تا دوقلوان، دو تا همزادن، با هم به دنیا میان. خب اینا پس تو اساطیر همیشه تو همه جا هست که این دوگانه ها اینجوری با هم تضارب دارن، برخورد میکنن. یه چیز دیگه تو اساطیر هست، میدونم این به قبلی‌ها به نظر بی ربطه ولی معلوم میشه. یه چیز دیگه تو اساطیر هست که هر وقت موجودی، انسانی، کسی موفق شده این دوگانه ها رو با هم داشته باشه، انگار یک مرحله آگاهیش پیش رفته و آگاهی جهان رو پیش برده. مثلا کی؟ مثلا چه شخصیتی؟ مثلا اژدها. قبلا گفتیم اژدها هم ماره، مار خیلی نماد زمینه دیگه، حتی دست و پا نداره، میدونی کشیده میشه رو سطح زمین با تمام بدنش. اژدها هم ماره و همزمان هم عقابه، یعنی هم زمینه هم آسمانه و عقاب هم روی دیگرش اینه که کم توی زمین میتونه بمونه. اژدها موجودیه که این دوگانه توش با هم به تعادل، به صلح رسیده. اژدها موجودیه که پارادوکسه، یه پارادوکس. حاصلش چیه که این دوتا رو داره؟ آتشه، درونش آتش وجود داره. درسته؟ انگار یک اسطوره ها دارن سعی میکنن توضیح بدن که تو اگه این دوتا چیز متضاد رو، تز و آنتیتز رو، بتونی با هم دیگه کنار هم نگه داری بدون اینکه اینا با هم قاطی بشن، به جفتشون بتونی همزمان توجه کنی، تو اژدها میشی. حالا سوال اینه که خب یه نکته جالب اینه، تو اساطیر دنیا معمولاً آدمایی که یا چیزهایی که به این آگاهی میرسن دیگه انسان نیستن، دیگه اژدهان. ولی یه نمونه خیلی باشکوه داریم که به این آگاهی میرسه ولی انسانه و اون کیه؟ رستم چرا اژدهاست؟ خیلی جالبه. رستم از یه طرف نسبش به عقاب میرسه، به آسمان میرسه. از چه طریق؟ از طریق زال رو سیمرغ پرورش میده دیگه. پس از یه طرف نسب رستم میرسه به آسمان و به سیمرغ، از یه طرف جالب نسب رستم میرسه از طرف مادری به ضحاک یا به آژیدهاک که یک مار بزرگه.
درسته که اساساً 2 مار هم در واقع شونه هاشته. یعنی و رستم این رو اعلام، یعنی توی شاهنامه جاهای مختلف نسبش رو انکار نمیکنه. رستم ماره و عقابه. و میدونین چی با شکوهه تو این اسطوره؟ که انسانه. یعنی میتونه این تضاد رو داشته باشه و یه انسان بمونه. مثلا میتونه اشتباه کنه، میتونه وسوسه شه، میتونه عاشق شه، میتونه دل شکسته شه، میتونه قصه بخوره. آدمه. یعنی دیگه تبدیل به یه اژدهایی نمیشه که از ساحت انسانی خارج شه. این باشکوهه. این باشکوهه و این اتفاق عجیبیه. اینم یه تیکه از پازل که دوباره بذاریم در واقع گوشه ذهنمون و این مهمه. حالا ممکنه شما بگین این بحثی که مثلا ما گریزی که به ایران زدیم مثلا چقدر دور از بحثه، ولی نه، رابرت بلای تو این فصل از کتاب که پسر دست به یک اقدام پهلوانی میزنه به شدت تاکید داره که پهلوانی رو میشه از اساطیر ایران یاد گرفت. خیلی تاکید داره. تاریخ میگه، حتی میگه که مثلا شوالیه هاش، مفهوم شوالیه در غرب تحت تاثیر مفهوم پهلوانی در ایران بوده. یه داستان مفصلی. یعنی ما کاملا عجیبه در چارچوب در واقع همین کتاب داریم میریم و اینجا یهو رابرت بلای از راه حلی به عنوان ایران و فرهنگ ایران حرف میزنه. ما با این باز دوباره کار داریم تو این بحثمون. من دارم چی میگم؟ من دارم میگم که الان کجا بودیم؟ البته اینم بگم رستم باز یه نمونه دیگهش که خیلی برامون آشناست، رند حافظه. یعنی لزوما رستم یه پهلوان مثلا قوی قدرت نیست، یه موجوده، یک انسانه که به یک قدرت درونی رسید، مثل رند. میدونید چه؟ مثل خیام. چقدر خیام عجیبه. خیام دقت کردین چقدر پارادوکسیکاله؟ هم نیوتونه هم بوداست، جفتشه. میبینید؟ یعنی هم یک دانشمند منجم ریاضیدان، همه اینا، هم بوداست، هم یک فلسفه شرق و اینا با هم درش سازگار و یک انسانه همزمان. خیلی خاکیه، خیلی گوشت و پوست و استخون و دل مشغول این زمینه. یه چیز عجیبیه. سوال مهمیه، بهش فکر کنیم و تو ادامه بهش برمیگردیم. ما سوال مرکزی اینه که 4 چیه دیگه؟ باز به این برمیگردیم و اونی که چه ظرفیتی در این حقیقت فرهنگی وجود داره که اجازه تولید همچین اسطوره‌ها یا همچین انسان‌هایی رو میده. پس به این سوال فکر کنیم. برگردیم به در واقع اسبی که 3 پا داره. ببینید وقتی تز و آنتیتز با هم دیگه، من میگم آگاهی چند مرحله داره. اولیش که خیلی ابتداییه که خیلی هم متاسفانه تو این سطحن، اینه که من فکر کنم که من سفیدم و بقیه سیاهن. همون تز و آنتیتز. من سفیدم بقیه سیاهن. من حق مطلقم همه باطل مطلقن. خب بعضیام تو اینن و این که چه فجایعی و جنگ‌هایی و چه چیزایی تو تاریخ ایجاد کرده و داره میکنه که آشکار. مرحله بعدی که آگاهی جمعی در بسیاری از آدم‌ها به اینجا رسیده اینه که اینا با هم قاطی میشن و من خاکستریم. خب حالا هم سفیدم هم سیاهم، درسته؟ ولی هنوز اینا تفکیک نشده از هم. این 3 دیگه سنتزی که تز، آنتیتز، سفید و سیاه با هم قاطی میشن و اون خاکستری رو میسازن. خب 4 که حالا داریم آروم آروم شمایلش برامون آشکار میشه، میتونه یین و یانگی باشه که شما تو این پایین این شمشیر میبینید که این سیاه و سفید توش هستند ولی قاطی نشدن. میدونید؟ ولی اینا با یه مرزی از همدیگه جدا شدن و تو دل هر کدومشون عنصر اون یکی وجود داره. ببینید؟ یعنی در سیاهی یک نقطه سفید وجود داره، در سفیدی یک نقطه سیاه وجود داره و این نقطه هست که داینامیک رو رقم میزنه. اون نقطه تو سیاهی میخواد به سفیدی برسه، اون نقطه سیاه تو سفیدی میخواد به سیاهی و این اون چرخش و اون جریان انرژی رو داره تولید میکنه. خب این یه ذره ما رو به این که حدس بزنیم 4 میتونه چی باشه نزدیک میکنه. میدونید یادتونه گفتیم در مورد دون کیشوت، هملت و فاوست؟ میدونید اون خاکستری اون هملته، بیعملی توشه، آدم نمیفهمه بالاخره. یعنی میدونید آدم درک میکنه که حق مطلق نیست و این خیلی خفنه، ولی آدم بازم نمیتونه تکلیفش روشن باشه که چی بده چی خوبه یا در وجودش بتونه اینها رو در واقع کشف کنه. ببینید حالا باز اینو بذاریم یک کناری، برگردم به هگل و آروم آروم در مورد 4 بیشتر حرف بزنیم. هگل 3 داشت دیگه، تز، آنتیتز و سنتز، اما 4 تو کل کتابش پخش شده بود.
یعنی یه مرحله مشخص نبود در تمام کتاب و اون یه مفهومی به نام روح زمان. روح زمان. خب اون معتقد بود کل این داستان تز و آنتیتز و سنتز و دوباره تز و آنتیتز و سنتز، این چیزی که داره رخ میده برای اینه که یه روحی در این زمان هست که اون میخواد محقق شه. و اون چیه؟ آرزوی قلبی آدم ها، همه آدم های تاریخ برای رهاییه. همه اون برده هایی که در زنجیر بودن، همه اون آدمایی که تو این دنیا زندگی کردن، اشراف بودن، فقیر بودن، پولدار بودن، همشون، هر کسی که آمده و رفته از ابتدایی که بشر به خودآگاهی رسیده این رؤیا رو داشته که آیا میشه رها شد. و کل این داستان این روح زمانه رو ساخته. این همه نورونی که با هم دیگه به یک رویا فکر میکنن و موفقم نبوده، یه جریانی از تاریخ بوده، گاهی رخ داده یه جایی، گاهی دوباره بسته شده، دوباره یه رودیه که همینجوری در جریان تاریخ جاریه برای اینکه این محقق شه. اینجا برای اینکه من هگل رو بفهمم یه ذره رفتم سراغ کتاب آقای نجف دریابندری، درد بیخیشتنی، که به فارسی مرحوم نجف دریابندری، که این خیلی آدم عجیبی بودن ایشون، پیرمرد و دریا رو ایشون ترجمه کرده بودن. خلاصه آدم خیلی مهمیه. ایشون تو درد بیخیشتنی خیلی هگل خوشگل خوب توضیح میده. چی میگه؟ میگه که این روح زمانه است، خب، که میگه رهایی، ولی رهایی نیست فقط. برای اینکه رهایی، میدونید بعدش، میدونید رهایی منظوری داره، میدونید خودش اصالت داره، ولی در این حال این رها شدن چطور میتونه ممکن بشه؟ این سوال مهمه. هگل میگه با خودآگاهی. با خودآگاه میگه آدم وقتی خودآگاه میشه اون وقتی که میتونه رها شه. حالا باز برمیگردیم به اون چیز تو اون یین و یانگ نشونش میدیم. و مهمترین رهایی، جوری که آقای دریابندری توضیح میده تو این اندیشه، رهایی از خیشتنه، رهایی از منه. میدونید اونجاست که ما دیگه یه عالمه موانع بیرونی هست باید ازشون رها شیم، ولی اون رهایی اصلی بعد از یا در کنار همه این عوامل بیرونی، اون رهایی درونیه که از دست من آدم بتونه، سعدی از دست خیشتن فریاد، بتونه از دست خودش در واقع رها بشه. این خیلی مهمه. و هگل میگه برای این رهایی و حاصل این رهایی، چیزی که این رهایی هم ممکنش میکنه هم بعد این رهایی آدم بهش میرسه، اینه که منی که ما بوده، در واقع ما بوده، این منی که ما بوده دوباره به یاد میاره که ما بوده. یک من درون من هست که همینجوری منافع منو، میدونید اون ذهن وراج، اون صداهایی که تو سرمونه و همه اون چیزایی که راجبش یه عالمه حرف زدی، اون ایگو در یک کلمه. یونگ چی میگه؟ میگه اون ایگوی فروبسته، محدود، زخمی، دردناک، ترسیده، همه اونا ناگهان میفهمه که چیزی بیشتر از اینه و ماه. میدونید حالا ببینید مثلا آیا کل جستجوی مولانا در مثنوی کلش این نیست که میگن بزرگان، اینه که مسیر پیوستن نی به نیستان آیا نیست؟ که این نی بتونه به نیستان، این من بتونه به ما بپیونده. درسته؟ پس آروم آروم داره 4 برامون کمی روشن‌تر میشه. چی مهمه تو اینجا؟ میدونید بذارید باز وایسیم، به نظرم زوده که هنوز بگیم اون 4 چیه. یه بار دیگه بریم سراغ تز و آنتی تز و سنتز. گفتیم سیاه سفید مثلا یا سیاه، اینا با هم قاطی میشن، خاکستری میشه و این مرحله 3. مرحله 4 گفتیم اگه بتونیم این دوتا رو از هم تفکیک کنیم، سیاه و سفید و همزمان جفتشو داشته باشیم، اون وقته که ما میتونیم اژدها شیم، میتونیم رستم شیم، میتونیم رند شیم. میتونیم اینا. چطور این ممکنه؟ نگرد داریم یه مثال بزن. جدیدا یه سریالی دارم میبینم، حالا نه که سریال خیلی شاهکاری باشه، ولی یه قصه و ایده خیلی جالبی داره. اسم سریال اریکه و چیزی که میخوام تعریف کنم فقط قسمت اول سریال، یعنی اسپویل نمیکنه. داستان یه عروسک گردانه
که این جالبه دیگه. این عروسک گردان خیلی شبیه اینه که ما نقابامون رو میگردونیم تو زندگی اجتماعی، میریم و یه نمایش مثلا شعرهای خوشحال میخونه اون پایین، ولی خودش در حالی که دستشو برای اینجوری تکون میده عروسکش خوشحاله، خودش خیلی ناراحته، صورتش زخمیه، به هم ریخته است، خود تخریبگره، عروسکش داره همینجوری تکون میده و تو این فرایند کودکش، بچهش گم میشه و میره به زیر زمین. در واقع نه اینکه گم شه، میره از خونش میره. استعاری اگه ببینیم، کودک درون این مردی که همیشه نقاب به صورت داره ترکش کرده. بعد این عروسک گردان ناگهان میفهمه که میره دنبال بچهش که ببینه کجاست. یادداشتشو نگاه میکنه، تو نقاشی بچهش عکس یه هیولا میبینه، یه هیولا که اسمش اریکه. و بعد به این نتیجه میرسه که من اگه این هیولا رو بسازم، چون بچه‌شون برنامه تلویزیونی رو میبینه که توش این عروسک گردانی میکنه، میگه اگه من هیولا رو بسازم و یه جوری بچه‌م ببینه که من این هیولا رو دیدم و خواست اونو برآورده کردم، شاید کودکم برگرده. استعاری ببینیمش، استعاریش روشنه دیگه، اینه که اگر تو اون مانستر یا اون هیولای درون تو بتونی بپذیری، یعنی اون قسمت سیاه یین و یانگ رو بتونی واقعا ببینی و بتونی دوست داشته باشی. دوست داشتن با این که باش موافق باشی فرق داره. دوستش، عشق بهش داشته باشی بی قید و شرط و بتونی کنارش به رسمیت بشناسیش، اون وقت کودک برمیگرده، اون وقت شور زندگی برمیگرده، میدونی اون وقت همه چیز دگرگون میشه، اون وقت میدونی تو میتونی اژدها بشی. چی باعث میشه که اون تیکه سیاه، این یین و یانگ، اون مرز، ما جرأت کنیم خط بکشیم و بگیم این نیمه تاریک منه، این هیولای منه، حسود، فرو بسته است، طماع، خشمگینه، یه عالمه عقده‌های فرو خورده داره، یه عالمه میدونید کار، همه چیز، هر پلیدی که در جهان هست از این نیمه من برمیاد، هر شری که در جهان هست به نوعی در عمق روان منم هست، من اینو ببینم این نیمه، و هر خیری که در این جهان هست، هر نوری که در این جهان هست در منم هست، این نیمه من ببینم و اینا رو کنار هم دیگه بدون اینکه قاطی کنم، بدون اینکه خاکستری بسازم، یک مرز بکشم و بدونم که تو اون مانستر، تو اون هیولایی که میبینم یک جواهری هست، یک نوری هست، و بدونم تو همه این خوبی و چیز روشنی که میبینم یک تاریکی هست و اینا اساساً یک چیزن، چون اهورامزدا و اهریمن هم به صورت اسطوره‌ای عملاً یک چیزن. این با چی ممکن میشه؟ چی این خط رو میکشه؟ 4 چیه؟ سوال مهم اینه. من فکر میکنم، شاید اشتباه کنم، شاید خیلی هم غلط باشه جوابم، شما این فقط در جهت اینه که شما جستجوی خودتون شروع کنه. این جستجوی منه که صادقانه میخوام بگم با همه ایراداتی که بهش وارده. من فکر میکنم 4 عشق بی قید و شرطه. همونطور که از هگل که اصلا این رو میفهمه و کشف میکنه میشه فهمید. 4 عشقه. تو فقط وقتی میتونی همه ابعاد وجودتو کنار هم پارادوکسیکال نگه داری که همشو بی قید و شرط دوست داشته باشی، و تو فقط وقتی میتونی عشق رو درک کنی که خودتو بی قید و شرط دوست داشته باشی، و این اون لحظه‌ایه که اون بیقراری، میدونید اون بیقراری آرام میگیره. وایسیم یه ذره بیشتر توضیح بدیم. عشق یک فعله. عشق حرف نیست، یک فعله. عشق چیزی که باید زندگیش کرد، چیزی نیست که ازش فقط بشه حرف زد، یا اساساً شاید بشه نشه با کلمه توصیفش. عشق یک فعله و فعل به فاعل نیاز داره، یعنی عشق به عاشق نیاز داره. و سوال خیلی مهم اینه که اون الفی که عشق رو به عاشق تبدیل میکنه، یعنی فاعل رو متولد میکنه، رو ما کجا میتونیم پیدا کنیم؟ حالا که در مورد این حرف میزنیم، بیقراری دنیا، این ADHD دنیا و نیاز به این قرار برای اینکه این جستجوی معنایی داشته باشه، ادامه پیدا کنه همچنان، ولی با یه معنایی باشه، اون الف رو کجا میتونیم پیدا کنیم؟ حالا یه بار به کل این پازل نگاه کنید. من فکر میکنم، شاید اشتباه کنم، من فکر میکنم در ایران میتونیم در حکمت ایران میتونیم پیدا کنیم. اینو توضیح بدم. وقتی از ایران حرف میزنیم، از یک حقیقت فرهنگی فراموش شده حرف میزنیم.
یعنی اینجوری نیست که من مثلا چون متولد ایرانم و تو شناسنامه‌ام اینو نوشته پس مثلا در من فضیلتی هست که مثلا من میتونم نه، اینجوری نیست. میدونید همون داستان بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش یک گوهرند، هممون هیچ فرقی نیست. میدونید من میخوام بگم اگه نیچه کسیه که با حافظ میتونه عشق کنه و عمق پیام حافظ رو درک کنه، پس نیچه از من به اون حقیقت فرهنگی فراموش شده نزدیک تره. اگه کوروساوا در فیلم‌های کیارستمی یک التیامی میبینه برای جهان که میگه این یه التیام دنیا به این نیاز داره، یه مدلیه، یه چیز، و دیدین چقدر کیارستمی ایران فیلماش اون انگار اون رنگی از اون حقیقت، اون رندی انگار توش هست. خب و میگه این یه چیز جدیده، یه نسیم خنکه که میتونه این جهان زخمی رو یه ذره التیام بده. و این اسکورسیزی همینو میگه. اگه اونا اینجوری اگه گوته در حافظ چیزی میبینه که شگفت انگیزه، یعنی اون به اون حقیقت نزدیک. پس ما وقتی راجع به ایران حرف میزنیم یه بحثی نیست که مثلا اینجا هنر نزد فلان، این نیست. خب اون حقیقت فراموش شده است. ببینید اگر کل حکمت ایرانی رو بچلونیم، اگه کل تلاش و جستجوی مولانا رو بچلونیم و ببینیم چی جوهرشه، به چی میرسیم، شما پاسخ رو بهتر به عشق. این ویزدم آف لاو، حکمت عشق مشخصا. حافظ همینطوره، خیام همینطوره، اگر شاهنامه همینطوره. انگار یک، میدونید، و این خیلی یونیکه. یه ذره توضیح بدم راجبش. چرا این الف عاشق در ایران میتونه شکل بگیره؟ در من ایران باز اون حقیقت فرهنگی فراموش شده که شاید منم مثلا از هیچ نسبتی باش نداشته باشم، باید جستجو کنم، بفهمم، به یاد بیارم. میدونید این فقط این چرا میتونه. ببینید مثلا وقتی شما میرید به شرق، به الان تو زمانی هستیم که آدما چون جهان داره دوباره مفصل بندی میشه، فرهنگ‌های مختلف هر کدوم دارن جستجوشون رو عرضه میکنن، ولی یه حفره بزرگ وجود داره که جاش خالیه و اون همین ایرانه، همین حق، همین حکمت عشقه که نیست، انگار آنپلاک شده، قطع شده از دنیا، کسی راجبش نمیدونه، خیلی خیلی کم میدونن آدما. و میخوام بگم که این خیلی مهمه. چرا؟ چون این شعر گلوس عبدالملکیان خیلی خیلی جالبه. میگه کدام پل در کجای جهان شکسته است که هیچ کس به خانه‌اش نمیرسد. من فکر میکنم این همون ایرانه، اون پله که شکست. چرا مهمه؟ توضیح بدم. ببین شما تو شرق سیطره ناخودآگاه رو میبینید، سیطره جهان اسطوره‌ای رو میبینید. مثلا در هند که من آرزوم اینه که اونجا مثلا یه سال زندگی کنم، اینقدر دوست دارم اون فضا رو عشق کنم، یاد بگیرم ازشون، به معنی نیست که اونا در خطا، نه، ویژگیشونه. اونجا میبینید که آدما انگار غوطه‌ورن تو اون عالم ناخودآگاه. در غرب شما چیرگی خودآگاه رو میبینید، اون عقل ابزاری که دیگه اصلا فاصله بین انسان و ابزار دیگه کم کم معلوم نیست که این چیه. میخوام بگم نه اون سوژه شرقی و نه اون سوژه خالص غربی هیچ کدوم نمیتونن بنا به دلایلی اون الف رو عملا در خودشون بازسازی کنن، مگه اینکه به این حکمت فراموش شده نزدیک بشن. همه ما هم همینطور. ما هم الان اون نیستیم. این به این معنی نیست که ما در اون مثلا مرکزیم و نه، ما هم غربیم شاید یا شرقیم شاید، نمیدونم. ولی میخوام بگم اون الف در جایی ایجاد میشه که یک رند، که یک رستم، میدونید، که بتونه خودآگاه و ناخودآگاه و کنار هم بسازه، بتونه انیشتین و بتونه نیوتن و بودا رو کنار همدیگه همساز کنه. همون کاری که خیام کرده. و جالبه که خیام در رباعی، در قالب رباعی، یعنی چهارگانه است که همه این مفاهیم رو عرضه میکنه. یه غزل نوشتم از حافظ اینجا در واقع تو این دیوار زدم و من فقط میخوام اینو، یعنی یه ایده است که داریم راجبش حرف میزنیم، میخوام اینو فقط براتون بخونم و این به نظرم خیلی اون حس رو میتونه بده که اون حقیقت فرهنگی فراموش شده از چه جنسیه. اینم بگم یه چیزی که من فهمیدم به من خیلی کمک کرد، با شما میخوام به اشتراک بذارم، اینه که حکمت ایرانی رو مثلا در سهروردی هست، در ملا صدرا هست، در مثلا فردوسی، شاهنامه رو نباید به عنوان علوم انسانی خوند، خب باید به عنوان هنر خوند، به عنوان آرت خوند.
ببین میگن که این هرم دانشه. اگه آدما فقط تو ساحت مهندسی بمونن پایین هرمن. این به این معنی نیست که یه مهندسی ممکنه کلی هم ذوق علوم انسانی داشته باشه، بشنوه، یاد بگیره، ولی اگه فقط یکی دنیا رو مهندسی ببینه، خب مهم شغل آدما نیست، فقط ذهنیتش مهندسی باشه، اون پایینه. بعدش میگن علوم انسانیه. وقتی آدم وارد این ساحت میشه که میپرسه من کیم و میره شروع میکنه روانشناسی، جامعه شناسی، اقتصاد، تاریخ، اینا بهش کمک میکنه که یه ذره بهش بگه من کیم. ولی اینا تا یه جایی میبرتش. درسته؟ این سوال سختیه، من کیم. گام بعدی و نوک هرم دانش هنره. جایی که این من کیم به یک تجربه در واقع درونی تبدیل میشه. هنر چیه؟ لزوما نیست یه نقاشی، تا هنر ارتباطه. یه هنرمند اگه یه کارمند اداره آب و فاضلاب بعد از سوال من کیم شروع میکنه با خودش در ارتباط قرار بگیره، شروع کنه خودشو بشناسه، نه فقط از طریق کتابا، از طریق عمل به ارتباط و نزدیکتر شدن با خودش دست بزنه، اون آدم یه آرتیسته و در ساحت هنر تو این ارتباط داره زندگی میکنه. درسته؟ ببینید اگر ما حکمت ایرانی رو به عنوان علوم انسانی بخونیم، با اون دید بخونیم، مثل کتاب آکادمیک بخونیم، هیچی ازش شاید نفهمیم یا ناامید بشیم. بعد مثل یکی از انیمیشن‌های میازاکی بهش نگاه کرد. میدونین چی میگه؟ باید به داستان شاهنامه اونطور نگاه کرد و اون وقتی که تازه به نظر من باید به عنوان گستاخانه ترین انیمیشن دنیا بهش نگاه کرد که رمز و راز توی هفت‌خان رستم کامل بشه. هفت‌خان رستم یکی از خفن تری، شاید حالا نباید ترین گفت، خیلی اتفاقه، خیلی حکمت توشه، میدونید، و ما نمیدونیم ازش و این خیلی تلخه. میخواستم غزل حافظ رو بخونم و به عنوان آرت بهش نگاه کنید، ببینید که از چی میدونید خودتون، فقط اینو چون هر روز نگاه میکنم براتون میخونم. میگه منم که از روی این دیوار کج شدم، میگه منم که شهره شهرم به عشق ورزیدن، منم که دیده نیالودم به بد دیدن. وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافری است رنجیدن. این کل مهمترین مفهوم فلسفه نیچه آمورفیتیه. عشق به سرنوشته. آیا این خود عشق به سرنوشت در دو جمله نیست؟ وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافری است رنجیدن. به پیر میکده گفتم که چیست راه نجات، بخواست جام می و گفت ای پوشیدن. مراد دل ز تماشای باغ عالم چیست؟ مراد دل ز تماشای باغ عالم چیست؟ به دست مردم چشم، یعنی مردمک‌های چشم، مراد دل ز تماشای باغ عالم چیست؟ به دست مردم چشم از رخ تو گل چیدن. به می پرستی از آن نقش خود برآب زدم، به می پرستی از آن نقش خود برآب زدم که تا خراب کنم نقش خود پرستیدن. یه ثانیه وایسی، نمیخوام تحلیل کنم، این باید کتاب نوشت راجع به این غزل. چرا بر آب؟ این همون ایگو یونگ دیگه. کل حرف یونگ اینه که آقا این پرسونا رو برد، این نقش خودو بر آب بزنه. چرا بر آب میزنه؟ چون همونجوری که پسرک توی چشم تصویر خودش رو دیده، تو بعد خودتو ببینی توی آب، بشناسی و بعد بتونی این ماسک و این نقاب رو در بیاری. یعنی آب خودش جادویه. به می پرستی از آن نقش خود بر آب زدم که تا خراب کنم نقش خود پرستیدن. به رحمت سر زلف تو واثقم ورنه، به رحمت سر زلف تو واثقم ورنه، کشش چو نبود از آن سو چه سود کوشیدن. انان به میکده خواهیم تافت زین مجلس، که وعظ بی عملان واجب است نشنیدن. ز خط یار بیاموز مهر با رخ خوب، که گرد عارض خوبان خوش است گردیدن. مبوس جز لب ساقی و جام می حافظ، که دست زهد فروشان خطاست بوسیدن. ببین این چیه؟ میتونی سوال اینه، ما با چی طرفیم؟ ما با چی طرفیم که اینقدر حکمت رو میتونه اینطور، میدونید این چه جور تکنولوژی انتقال پیامه که میشه باش رقصید، میدونی که میشه به آواز خوندش، که میشه از هزار جنبه بهش نگاه کرد، از به همه جنبه های حقیقتی رو هر کدوم آشکار کنه. در مورد این
داریم حرف میزنیم. میدونید این چیزیه که شاید بتونه التیامی باشه برای فرد، برای جامعه و برای جهان، به شرطی که بتونیم در واقع خودمون اول درکش کنیم. بریم سراغ ادامه قصه. من آب بخورم، ببخشید. بریم سراغ ادامه قصه. خلاصه پسرک با این اسبی که حالا 4 پا داره و اون سلحشورانی که در خدمتشن، همه آهن پوش، میره به دل اون صحنه نبرد میزنه و شبیه گیم آف ترونز اینجا قصه، اون جایی جان اسنو هست دیگه، نبرد داره از بین میره و دارن نابود میشن اینا، ولی یه لشکری میاد کمکشون دیگه. پادشاه و لشکریانش در حال شکستند از دشمن، از خصم و اهریمن، و حالا پسرک میاد از یک جناحی و حمله میکنه و خلاصه همه رو تار و مار میکنه. جوری اسبش با اون 4 پای قدرتمند میکوبه که صحنه نبرد از قدرتش میلرزه و یک هراسی اساساً به دل اهریمن میفته و او شروع میکنه همه رو تار و مار میکنه و بعد وقتی خصم رو شکست داد، از همون راهی که اومده بی سر و صدا برمیگرده و میره در واقع به دل دوباره جنگل. اینجا یه دقیقه رابرت بلای چیز جالبی میگه، در مورد آهن حرف میزنه، خیلی خفنه. میگه آهن که اونا همه آهن پوشن و پسرک یک شمشیر آهنی داره، چیز مهمیه. میگه که بسیاری از آدما مس شدن و مس فقط رساناست. میگه که وقتی یه بچه‌ای تو کودکی پدر و مادرش ازش در جهت التیام خودشون فقط استفاده میکنن، مثلا سنگ صبور پدر و مادرشه، این بچه یاد میگیره که به مس تبدیل شه. یعنی دستشو بذاره رو قلب پدرش، اندوه پدر، و این دستش هم بذاره روی زمین و این غم رو از خودش عبور بده و منتقل کنه به زمین، مثل یک هادی، مثل یک رسانه. میدونید بعد آروم آروم این میشه روش زندگیش. همه آدما که غمی دارن، این یک کسیه که همین دستو میذاره و آروم آروم دیگه فقط به مس تبدیل میشه، یه رسانه میشه، همه چی ازش عبور میکنه، هیچی توش نمیمونه. یونگ تو جستجوش برای شناخت نیروهای پیچیده روان انسان رسید به کیمیاگری و فهمید که کیمیاگران با یه متریال، با آهن و فلز و شیمی و اینا کار میکردن، ولی یه چیزی که یه حکمتی که پشتش بوده این بوده که چطور مس درون آدم رو طلا کنند. و یه مرحله تو این کیمیاگری اینه که به این مس آهن اضافه کنن تا برنج ساخته بشه. مس نمیتونه مستقیم طلا. یعنی چی؟ آقای رابرت بلای میگه تو باید آهن به خودت اضافه کنی. میگه ما هممون فقر آهن داریم. آهن یعنی این که همه چی ازت عبور نکنه. آهن یعنی این که مرز بکشی. آهن یعنی این که بتونی یه جا میدونی با یه جرمی بایستی مقابل یه چیزی. بعد اینجا باز خیلی مهمه، مثلا ما الان داریم راجع به این حرف میزنیم که آقا اون حکمت عشق در ایران رو، اون حقیقت فراموش شده رو ما باید یاد بگیریم، بفهمیمش. خب هر چیز جدیدی توی فضای خالی میتونه متولد بشه. درسته؟ رحم یک فضای خالیه و فضای خالی رو چی میسازه؟ مرز. و مرز رو چی میسازه؟ آهن. اگه من فقط یه مس باشم که همه چی ازم عبور کنه، هر کسی بتونه بیاد تو فضای خصوصی و بره و هیچ جایی، این مهمه. مثلا اینکه ما با شبکه‌های اجتماعی رابطمون رو یه جوری منطقی کنیم که وقتی ایجاد یه ساعتی در روز باشه که هیچ کس تو این یه ساعت مزاحم ما نشه، حتی خودمون، و بتونیم یه چیزی رو، یه آموزشی رو تو این یه ساعت پیش ببریم. مثلا شاهنامه بخونیم، مثلا سعدی بخونیم که چقدر بی‌نظیره. اون وقتی که آروم آروم تو این فضای خالی چیزی رشد میکنه. پس رابرت بلای در مورد آهن حرف میزنه، در مورد نگفتن. میگه این مهمه، میگه که خلق این، میگه جرأت مرزبندی کردن یعنی اون نمیگه توی کتاب دیگه، جرأت مرزبندی کردن یعنی شهامت دوست داشتن خود حتی به قیمت ناامید کردن دیگران. این مرز رو پس باید در واقع کشید برای اینکه یک فضای جدید خلق شه. قصه رو ادامه بدم و این قسمت رو آروم آروم به پایان برسونم. پسرک برمیگرده به جنگل و دوباره شیرمرد رو صدا میکنه. شیرمرد میاد و پسرک میگه که من همون اسب خودم رو میخوام که یک پاش شکسته بود. و شیرمرد اون اسب قوی و خلاصه لشکریان زره‌پوش و اینا همه رو میگیره و پسرک با اسب در واقع خودش آروم آروم لنگان خرک خیش رو میرونه به سمت دوباره همون قصر. از اون طرف پادشاه خبر پیروزیش به قصر رسیده و شاه دخت
اومده به استقبالش برای اینکه پیروزیش رو بهش تبریک بگه و پادشاه ولی به محض اینکه میرسه سردرگمه، یک سوال بزرگ داره. اون میگه که پیروزی از آن من نیست. فرد پیروز شخص ناشناسی است که با سلحشورانش از راه رسیدند و ما را به پیروزی رساندند و هیچ کس نفهمیده که اون کی بوده و چی بوده. شاهدخت ته قلبش یه حسی داره که شاید اون آدم رو بشناسه و همزمان نگران در واقع پسرک هم هست که نبوده و میدونسته که رفته، ولی میاد که پسرک رو ببینه. همون لحظه پسرک از در قصر وارد میشه و خلاصه لشکریان شروع میکنن مسخره کردنش با اون در واقع اسب نحیف مشکل دار و خلاصه شروع میکنن بهش میگن که آره کجا بودی و چه خفن و چه خوب جنگیدی و خب این فضا. و پسرک فقط میگه که من خیلی خوب جنگیدم، اگر نبودم معلوم نبود چه اتفاقی میافتاد و میره به سمت در واقع خود. یه چیز خیلی مهم اینه که پسرک چقدر رهاست از نام و ننگ، چقدر رهاست از اینکه این کارو نکرده که برش دست بزنن یا بهش افتخار کنن. اینجا پسرک عاشق شده و او اصلا میدون این کارو به خاطر چیز بزرگتری انجام داده. داود جینگ رو یه مدت آروم آروم ورق میزنم کوچولو کوچولو بفهممش. یه مفهومی داره به نام وووی یا بیکنشی. مثلا میگه که اون فضای خالی بین توی چرخ، فضای خالی بین پره ها همونقدر چرخ رو میسازن که اون پره ها میسازن. میدونی میگه فضای خالی بین کوزه همونقدر کوزه رو کوزه میکنه و البته شاید مفیدتر هم باشه که فضای بسته. پس در مورد نبودن، در مورد بیکنشی، نه کاری نکردن، اینکه یه جوری کار کنی که آدما بگن نه کارها به خودی خود به انجام گرفت، نه برای اینکه دست بزنن برات یا مثلا افتخار. پسرک به اینجا رسیده، اونجایی که اسبش رو با اسب خودش میاد این رو نشون میده و این یک بلوغ بسیار بسیار بزرگه. شاهدخت پسرک رو میبینه، با هم چشم تو چشم میشن و پسرک برمیگرده به خوابگاه خودش و خسته و کوفته از روز دشواری که داشته دراز میکشه و آرام آرام چشمهاشو میبنده و میخوابه. تو قسمت بعد از اینجا قصه رو ادامه میدیم. به پایان قصه تقریبا نزدیک شدیم. 2 قسمت مونده، قسمت 9 و 10 و خیلی ممنونم که ما رو تماشا کردید. یه ذره میدونم سردرگم کننده شاید بود، ولی اگه امیدوارم که مثلا اون قلب موضوع رو تونسته باشم ادا کنم براتون. از صمیم قلبم بهترین آرزوات.